به نام خدا لازم میدونم قبل از همه چیز که افتخار نصیب ما شده جناب فرخ مهر رو خدمتشون امروز رسیدیم. سعادتیه برای ما. مطالبی که توی اینستاگرام نوشتن من دارم پیگیری میکنم چقدر این مطالب جالب و خواندنی و شنیدنی هست. خدا کنه که ایشون آخرون هم این گنجینه رو به صورت یک سفینه، به صورت یک صفحه به صورت CD در بیارن یا به صورت فلش موری در بیارن و به کتابخونه جهت استفاده عموم مردم هدیه کنن. لازم هست خدمتتون عرض کنم اسمم جماله، فامیلم شناسا. چند روز دیگه 77 سال پیش من توی این کوچه دنیا اومدم. از جمله چیزایی که راجع به جریان درشیخ میخوام خدمتتون عرض کنم، یک منبع آب یا یک عوامباری در اینجا وجود داشت قبل از آنی که این خیابون کشیده بشه. محل اصلی این عوامبار اینجا هست، تو این نقطه است. دقیقاً این جای عوامبار هست که معروف به عوامبار قوام مشهور بوده، که بعد از که چون میخواستن اینجا رو آسفالت کنن و خیابون بکشن عوامبار رو پر کردن و به تا فلکه ایزدی. در واقع اول این فلکه به عنوان فلکه ایزدی بود. رئیس شهربانی در شیراز بود به نام ایزدی. چون منزلشون اونجا بود به عنوان فلکه ایزدی مشهور شد. بعدش جریان انقلاب مصدق به وجود اومد و اسم مصدق رو در واقع روی این فلکه گذاشتن. در هر حال یک امامزاده هم اونجا که هست که قبلا هم خود جناب فرخ مهر توضیح دادن راجع بهش، به اصطلاح کل شیخ ابزهرو معروف بود که هنوز هم این به اصطلاح محل موجود هست. اگه تشریف بیارید که بریم خود درشیخ رو ببینیم. درشیخ دقیقاً به صورت بازارچه بود، یعنی بازارچه‌ای که مسقف طرف سمت راست و سمت چپ مغازه بود که حالا اومدن جدیدن طرف سمت چپ اونو خراب کردن و جاده کشیدن به اصطلاح به عنوان خیابان روزبهان که میره به طرف آستانه سیدالدین حسین. مغازه هایی که بود هنوز جالبه که یکی از مغازه ها هنوز هست، میبینم که سمت راست اینجا موجود هست. اگر تشریف بیارید که من نشون بدم بهتون که اینها تماما مغازه‌هایی که جدیداً به وجود اومده. قبلا این مغازه ها نبود. تنها من دقیقاً یادم نیست که چون اینجا نبودم، شیراز نبودم که چه موقع چه زمانی اینجا کشیده شده، ولی میدونم که خیلی وقتی نباید باشه. عصاری هم بوده. عصاری الان خدمتتون عرض کنم. دقیقاً این محل یه تپه‌ای بود، یه برجستگی به اصطلاح بود، به اصطلاح سر تل بهش میگفتن. رو سر این سر تل کلانتری محل بود، کلانتری درشیخ دقیقاً سر این محل بود. بعد حضورتون که عرض کنم بسیار مغازه‌ای که من یادم هست این مغازه بود که آجیل فروشی بود، بسیار خشکبار و این چیزا بود.
تو این محل یک سقاخونه بود که الان سقاخونه تبدیل به مغازه شده. کوچه که من دنیا اومدم تو این کوچه هست که اگر تشریف بیاری تو این ساختمون که میگم هنوز باقی مونده ازش، این ساختمون هست که مغازه هست که آمو خضر که سبزی فروش و میوه فروش محل بود و بسیار سبزیجات و میوه‌جات به محل رو ایشون تأمین میکرد. این مغازه ها وجود نداشت، جدیداً این مغازه ها به وجود اومده. کوچه همون کوچه‌ای که ما به امامزاده زنجیری میرسیم. دقیقاً میره برای مسجد نصرالملک و امامزاده زنجیری و از اونجا به کوچه قشورشو و بعد از اونجا منتهی میشد به بازار حاجی به اصطلاح که میخورد به دم اسکندری و اینجاها. اینجا دقیقاً او کوچه‌ایه که من توش توضیح دادم. این مغازه بسیار منزل آقای سراج بود که معروف بود به اصطلاح با آقای کاظم سیاه. ایشون چند وقتی بیش نیست که فوت کردن، مثل که منزل رو خراب کردن و به این صورت در آوردن. یک ماه پیش اومدم بود. منزل این منزل آقایی بود به نام آقای سوداگران. ایشون یک قدی حدودی 1 متر و 20 سال بود. از ایشون اهل هند بودن و از تجار خیلی خوب شهر بودن. از هند اجناسی رو وارد میکردن، مقدارش رو تو همین شهر تقسیم میکردن، بقیه رو به اصفهان و تهران میبردن. فکر کنم هنوز هم از نوادگان ایشون توی منزل باشن. این منزل به نام منزل مادر حسین آقا مشهور بود که ایشون به اصطلاح تعداد زیادی خمره تو منزلشون بود که ترشی و سرکه محل رو در واقع میدادن. منزلی که من دنیا اومدم اینه، ولی این منزل بازسازی شده، در واقع الان تبدیل شده به 2 منزل. این منزل خان مشهور بود، بازی که از مالکین به اصطلاح عمده شهر بودن که با آقای افشاریان به اصطلاح همکار بودن. اینجا یه منزلی بود مربوط به آقایی که بقالی داشتن توی گودربون. بله، ولی این منزل دقیقاً همون منزلیه که من دنیا آمدم توش. بسیار اون قضیه کوچه در نرو منظور هم بنبسته. بله، کوچه شیراز رو، کوچه هایی که به اصطلاح نمیتونید ازش عبور کنید، با عنوان کوچه در نرو مشهور بود. من یادمه که این منزل آقای سوداگران یک توتی داشتن که از هند آورده بودن و هر کسی در میزد میگفت که کیه؟ بفرمایید. اولین منزلی هم بود توی این کوچه که آب لوله کشیدن و مردم به ساحل حل این تو کوچه میرفتن از ایشون آب لوله و اینا برمی‌داشتن برای خوردن. به این صورت بود. چون خونه ها همه چاه داشتن و منبع داشتن، البته او چاه منبع آبی که استفاده میکردن مخصوص شستشو بود، بیشتر برای ظرف شستن، برای لباس شستن، دستروز شستن، بردن تو دستشویی و فلان، نه از اون آب استفاده میکردن. ولی آب خوردن از همون آبانباری که خدمتتون عرض کردم، آبانبار
قوام از اونجا می‌بردن و رو توی خمره میکردن و مخصوص فقط نوشیدن بود در واقع. بقیه آبا رو از آب چاه و همه به طور کلی اینجا آب چاه داشتن، یعنی چاه و منبع داشتن و حوض داشتن که به اصطلاح چیز